سلام همراهان عزیز، حالتون چطوره؟ خوبین؟ خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. امروز آموزش کاشت سبزی عدس داریم داخل خاک. با من همراه باشین. به 3 قاشق غذاخوری عدس نیاز داریم. پاکش میکنید، تمیز میشورید، برای 1 ساعت میذارید بخیسه. فقط 1 ساعت. این سبزه توی 6 روز بهتون یه سبزی خیلی خوشگل میده. من برای 1 ساعت که میخوام این عدسم بخیسه هر نیم ساعت آبشو عوض میکنم. اگه شما میخواین توی خاک بکارین حتما این کار رو بکنید، ولی اگه توی آبه نه، هر 6 ساعت یه بار آبشو عوض میکنید. نگاه کنید این رنگ زردشو، باعث میشه که هم بو بده سبزتون، هم کپک بزنه، هم رشدش خوب نباشه. بعد از 1 ساعت که خیسوندمش، آبشم عوض کردم، من به پارچه نخی نیاز دارم. من از قبل یه کیسه نخی داشتم، برای همین سبزه هستش، مناسب سبزه دوخته بودم. نگاه کنید میریزم داخل همین کیسه پارچه یا نخی، همین پارچه نخی میریزم، چون این کار باعث میشه که زودتر جوونه بزنه. پوسته عدس ها توی کیسه نخی نرم و زودتر جوونه میزنه. من در کیسه رو میذارم، همین پارچه رو نگاه به آرومی بعد میذارم داخل همین کاسه. ته کاسه یه ذره آب میریزم. نگاه کنید میذارم تا 24 ساعت. فقط 24 ساعت. بعد از 24 ساعت نگاه، ریشه زده، جوونه زده. دیدین؟ بعد به آهستگی از کیسه اینا رو در میارم، میریزم داخل همین کاسه. جوونه های ریز روی عدس رو دیدین؟ ببین آروم و آروم، چون ریشه ها آسیب نبینه. بعد من اینو آبکشی هم میکنم، به خاطر اینکه چیز نشه، بوی بدی نده، بوی ترشیده نده. وقتی که نگاه کنید جوونه ها رو من میریزم داخل همین سبد تمیز بشه. بعد به آهستگی میخوام انتقال بدم توی ظرف مخصوص کاشت. من برای سبزی از ظرف سفالی استفاده کردم. خاک رو نگاه کنید، ماسه است. این ماسه رو من از کنار رودخونه جمع کردم. خاک هر چقدر سبکتر باشه برای هر گل گیاهی ها فرق نمیکنه سبزه. یه سبزه، یه گل گیاه درست حسابی به دست میاره، نتیجه کارتون خوب میشه. میدونین؟ پس خاک گیاه باید همیشه سبک باشه. وقتی که پهنش کردم من خاکو روی ظرفم، رو سطح ظرفم، به آهستگی رو سطح خاک عدس‌ها رو پهن میکنم. مواظب باشین ریشه هاش آسیب نبینه. دیدین دیگه عدسم 3 قاشق غذاخوری. قرار نیست زیاد بریزیم، زیاد باشه. شنیدیم میگن هر چقدر عدس و گندم و حبوبات و مرکبات زیاد باشه شما سبزی پرپشت و قشنگتری دارین. نه عزیزم، شما اگه درست این روش رو انجام بدین، این این مراحل رو درست انجام بدین، یه سبزی درست حسابی دستتون میاد، نتیجه کارتون عالی میشه. بعد من یه لایه خیلی نازک خاک رو میریزم روی عدس ها، خیلی نازک ها، خفه نکنین، خفه نشه سبزه، خفه نشه. منظورم عدس ها هستش. هر کافیه بپوشه، روی عدس هامون پوشیده بشه. دوستان گلم، مهم نیست که ظرفتون نمیدونم سفالی باشه، مسی باشه، روحی باشه، پلاستیک باشه، ملامین باشه، حالا هر ظرفی
که میخواین استفاده کنید مهم نیست. مهم اینه که شما این مراحل رو به درستی انجام بدید. اون موقع یه سبزی خوب دارین. خب ظرفم این باشه، حبوبات و مرکبات هم باید زیاد باشه که یه سبزی خوب داشته باشن برای عید. نه عزیزان، همین کاری که بهتون گفتم انجام بدید. ببین چقدر خوب یه سبزی خوشگل شما سر سفره 7 سینتون قرار میدین. خب دقت کنید، خاک من رطوبت کافی داره ها. اگه خاک شما خشک بود حتما نمدارش کنید، چون من تازه از کنار رودخونه آوردم. بعد آروم نگاه کنید، من آب پاشی کردم. شما میتونید از اسپری هم استفاده کنید. من از اسپری استفاده نکردم. از اسپری استفاده بکنم اون عدس‌ها، چون لایه خیلی نازک من خاک ریختم روش، عدس‌ها سرشون پیدا میشه. حالا نگاه کن، من با دستم دارم انجام میدم، باز داره خودشون نشون میده، ولی باز آخر کار بهتون نشون میدم که میخوام چی کار کنم. با من همراه باشین. سبزی عدس رو در معرض نور خورشید قرار بدین تا رشد بکنه، سبز و زیباتر بشه. سبزه رو هی بچرخونید تا همه قسمت‌های اون توی معرض نور قرار بگیره و رشدش هم یکسان باشه. خب حالا دوستانی هم که از نور خورشید کامل برخوردار نیستن توی خونه هاشون، اکثرا آپارتمانی هن. خب نگران نباشن. به همین روشی هم که میگم شما میتونید سبزی خوب داشته باشید. من یه پلاستیک برداشتم، نگاه کنید، گره میزنم، با پلاستیک پوشوندم دیگه ظرفمو. خب بعد با یه دونه سیخ چوبی دارم، حالا با هر شی نوک تیزی یه 3-4 تا سوراخ ایجاد میکنم که هوا بکشه. هر 24 ساعت یک بار سر ظهر، فقط سر ظهر آبیاری میکنید. خب اونم بهتون نشون دادم توی دستم چجوری آب پاشوندم روی سبزه، به همین حالت، فقط سر ظهرا. بعد از 4 روز شد این هم سبزه عدس. دیدین چقدر خوشگل شده؟ و همیشه دوست دارم یه هفته مونده به عید سبزه رو بکارم. نگاه چقدر خوشگله، دیگه توی خاک کپک نمیزنه. یه دونم گندم این بغل در اومده. خدا از این به بعد که نایلون رو برداشتیم، ما روزی 2 مرتبه آبیاری میکنیم. یه بار ساعت 10 صبح یا همون 10 ظهر میشه دیگه، یه بارم 5 غروب آبیاری. حتما یادتون نره. نگاه کنی سبزه هامونو این بر خودشون رو روشون رو برگردوندن، دنبال خورشید میگردن. سعی کنید، اینا به انرژی خورشیدی نیاز دارن. ای ظرف رو بچرخونید که این خورشید، نور خورشید به همه جاش مستقیم بتابه و رشدش یکسان باشه. خب دوستان گلم، لایک و کامنتتون کمک بزرگیه برای من. امیدوارم که از آموزش امروزم راضی بوده باشین. شما رو تا آموزش‌های بعدی به خدای بزرگ میسپارم. راستی یادم نره، فردا این موقع آموزش درست کردن روبان دور سبزرم دارم توی کانال بافتنیم. حتما بیاین فردا این ساعت. سال خوبی داشته باشین.